مفهوم فراغت چیست؟ آیا فراغت یعنی کاری نداشتن؟ نه، این تعبیر لااقل من را قانع نمی کند که فراغت را به بیکاری یا هیچ کاری برای انجام ندادن تعبیر کنم. کلمه فراغت ما را به یاد فراغبان می اندازد. قبول داری؟ چه زمانی بالهای ما فارغ است؟ وقتی بالهای ما گیر جایی نباشد. چه موقعی آرزوی فراغ بال داریم؟ بله، وقتی که قصد پرواز داریم. اگر قصد پرواز نداشته باشیم، آیا به یاد بالهای ما میافتیم؟ به نظرم ابدا. پس میخواهم نتیجه بگیرم کلمه یا مفهوم فراغت در روان من با آزادی، پرواز، در اوج بودن و رها بودن در ارتباط است. پس وقتی من بیکار هستم و کاری برای انجام ندارم، به معنی این مفهوم نیست که من فراغت دارم. منظورم فراغتی که برای انسان مفهومی عمیق و شادی بخش دارد. اگر میل به فراغت دارم منتها آن را در درونم حس نمی کنم، مفهومش این است که من گیر هستم، یا از اوج می ترسم، یا اوج برایم تعریف نشده، یا حس پرواز ندارم، یا پرواز کردن بلد نیستم و در بند هستم، در بند ترس، تهدید یا خشمی که توسط ترسی مهار می شود. اگر اینها را پیدا کنم، لذت فراغت را درک خواهم کرد که صد البته گاهی بر اثر سفری یا اتفاقی این حس زیبای فراغت را تجربه کردم، منتها موقت و گذرا. فراغت دائمی چطور میتواند شکل گیرد؟ آیا شدنی است یا رویایی بیش نیست؟ در درون ما، منظور من و تو و ما و انسان ها، دو نوع درک در مواجهه با مفاهیم اتفاق می افتد. اولی حس است و دومی معنا. یعنی من وقتی مفهوم کلمه ای را درک می کنم یا می شنوم یا می بینم، ابتدا حسی در من ایجاد می شود که این حس از عملکرد مغز، آمیگدال، هیپوتالاموس، غدد فوق کلیوی و غیره و یا به عبارتی واکنش بیولوژیکی بدن است که با ترشح انواع هورمون‌های سروتونین، دوپامین، آندروفین و غیره همراه بوده و حس شادی، غم، هیجان و استرس را در من ایجاد می کند. این احساس پس از ترشح هورمون‌ها ایجاد می شود و ترشح هورمون‌ها در بدن دارای سقف و حد می باشد و پس از رسیدن به حد خاصی ترشح هورمون متوقف و حتی هورمون‌های متضاد آن برای کنترل افزایش بیش از اندازه آنها در خون ترشح می شود. به عبارتی ما به شادی بیش از حد نمی توانیم برسیم، به غم بیش از حد نمی توانیم برسیم، به احساس فراغت بیش از حد نمی توانیم برسیم و حتی بعد از مدتی این حسا در ما به کل فروکش خواهد کرد. پس می خواهم نتیجه بگیرم انتظار داشتن احساس فراغت دائمی کاملا با مکانیزم و فیزیولوژیک بدن ما در تضاد است. خب پس آیا حس فراغت را بیخیال شویم؟ من معتقدم فراغت را باید در بخش هوشیار روانمان یا همان خودآگاهمان باید درک کنیم. بله، منظورم دقیقاً معناست. یعنی داشتن حس فراغت در ناخودآگاه برای من مفید نخواهد بود. دانستن عمیق این که در فراغت هستم، آن رضایت خوشایندی را برای من ایجاد خواهد کرد. پس باید تلاش کنم فراغت را به خودآگاهم بیاورم. تا اینجا با حرفم موافق هستید؟ برای اینکه فراغت آگاهانه را تجربه کنم، باید بالهایم را از هر آنچه اسیرش کرده است آزاد کنم. اگر به صورت دائمی آزاد نمی شود، روزانه، ساعتی و یا حتی دقیقه‌ای آزاد کنم. باید در اوج بودن و در اوج ماندن را تمرین و مرور کنم. اوج
اوج زندگی من کجاست؟ این اوج صرفا رویا نیست و یا چیزهایی که رویا پردازی کردم هم نیست. این اوج بلندترین نقاط یا اتفاقاتی است که من تا حالا آنجا ایستادم. شاید فتح قله یکی از کوههای اطراف شهری باشد که زندگی کردم. شاید برنده شدم به گرفتن جام قهرمانی مسابقات والیبال مدرسه من و یا گرفتن مدرکی معتبر برای شرکتم و یا حل مشکلی لاینحل در دستگاهی که برای من خیلی مهم بوده و کسی توان تعمیر آن را نداشت. حتما تو هم از این قله‌های فتح شده داری. تمرین در اوج ماندن و یا تلاش برای رسیدن به اوج می تواند یک قدم اصلی برای داشتن فراغت باشد. باید رها باشم. رها بودن را برای خودم تعبیر می کنم. من رهایی را برگ پاییزی می بینم که در رودخانه افتاده است. حرکات این برگ در رودخانه برایم الهام بخش است. بعد مقاومتی ندارد. هراسی از رودخانه و غرق شدن ندارد. خیس بودن ماهیتش را عوض نمی کند. گل نمی تواند در آب رها باشد. چرا؟ چون ماهیتش در آب عوض می شود و به چیز دیگری تبدیل می شود. از سنگ‌ها و صخره‌های موجود در رودخانه نمی ترسد و خود را به جریان آب می سپارد و بدون رنج و عذاب و استرس همسو با جریان آب در حرکت است. من برای رها بودن در جریان رودخانه زندگی و مشکلات آن سعی می کنم برگ باشم و رهایی را تجربه کنم. منتها حتما قبول داری همیشه من هم مثل تو نمی توانم خودم را رها کنم. نمی توانم رها باشم. به جریان آب نمی شود اعتماد کرد. از سنگ و صخره‌های داخل رودخانه ها می ترسم، ولی سعی می کنم در اوقات مناسب به حس برگ بودنم وفادار بمانم. چرا که رهایی فراغت را برایم برمقام می آورد. در آخر می خواهم پرواز را هم تعریف کنم، یا بهتر بگم می خواهم بنویسم چه چیزی برای من مفهوم پرواز دارد. نمیدانم تو آیا ایده‌ای در این مورد داری یا نه. من به پرواز که فکر میکنم یاد هواپیمای ایرباس و بوئینگ و خدمه پرواز فرودگاه میافتم. شاید تعبیر مسخره‌ای باشد، ولی خب شاید برای خیلی از ماها که در عصر تکنولوژی زندگی میکنیم پرواز با هواپیما عجین است. شاید اگر بیشتر تلاش کنم پرواز کبوتر در ذهنم تداعی شود، و یا تیز پروازی عقاب، و یا پرواز دست جمعی پرنده. اگر مفهوم پرواز فقط همین است، چرا ما با کلمه پرواز به این اندازه تحت تاثیر قرار میگیریم و حس هیجان و شادی میکنیم؟ به نظرم پرواز برای روان و ناخودآگاه ما معنای دیگری دارد، پس باید آن را شناسایی کنم. پرواز برای من پریدن را هم تداعی میکند. بله، پریدن در دوران کودکی. آفرین، دقیقا منظورم بالا پایین پریدن های دوران کودکی، خوشحالی های بدون علت، شانه ها را بالا پایین انداختن، بالا و پایین پریدن های شادانه و از پله ای به پایین پریدن است. این حس پرواز من است، حسی که روحم را نوازش میدهد. تعریفی اصیل برای پرواز. پرواز برایم با مفهوم سادگی بی آلایشی کودکانه عجین است. حس پروازی که پدرم مرا در وسط خانه میچرخاند و صدای قهقه‌هایم حس پرواز را برایم زیادتر میکرد. پرواز برای من ساده است، بی آلایش است، بی علت است. آیا تو هم توانستی مفهوم پرواز خودت را پیدا کنی؟ آنچه روح و روان تو پرواز اصیل را معنی میکند؟ اگر توانستم پرواز کنم به فراغت نزدیک می شوم. ذهن پرسشگرم می پرسد به فرض به فراغت رسیدی، چه کار می کنی باش؟ اصلا خب که چه؟ فراغت برایم شکوفایی می آورد. تا فراغت را تجربه نمی کنم شکوفایی، جوانه زدن، نو شدم برایم مفهومی ندارد. فراغت برایم تداعی اواخر اسفند را دارد. بوی عید می دهد که به دنبالش بهاری زیبا پر
از شکوفه جوانه و امید به زندگی به هر مقام می آورد. من فراغت را نه برای تنبلی